یه شیرینی خرمایی مجلسی فوق‌العاده آسون و خوشمزه و فوق‌العاده ترد و بی‌نظیر آوردم براتون که مطمئنم اگر امتحانش کنید عاشقش میشید. این شیرینی خرمایی مناسب هر مدل مراسمی هست و برای سفره آرایی و برای دور همی و مهمانی به راحتی میتونید ازش استفاده کنید. سلام به خوشمزه پزای کانال با آشپزخونه کیمیا، خیلی خوش اومدین. بریم که با هم درستش کنیم. یک عدد تخم مرغ رو داخل ظرف میریزیم به همراه نصف پیمانه شکر. نصف پیمانه شکر معادل 100 گرم هست. نوک قاشق چایخوری وانیل رو هم اضافه میکنم و شروع میکنم به هم زدن. در حدی هم میزنیم که یک مقدار شکر داخل تخم مرغ حل بشه. حدوداً 1-2 دقیقه که هم بزنید کافیه. بعد از اینکه موادمون رو هم زدیم، شیر داشتیم که باید شیر همدمای محیط باشه به میزان 125 میلی هم میزنیم و بعد روغن مایه رو به این مواد اضافه میکنیم. روغن مایه هم به میزان 125 میلی یا 125 گرم. خوب با هم مخلوط کنید. برای دوستانی که ترازو ندارن اندازه ها رو به پیمانه داخل کپشن می نویسم برای اینکه راحت تر بتونن این شیرینی رو آماده کنن. بعد از اینکه مواد کاملا با هم ترکیب شدن، آردمون رو اضافه میکنیم. آرد حدوداً 450 گرم نیاز داریم. همه آرد رو به یک باره نباید اضافه کنید و نصف قاشق چایخوری بیکینگ پودر رو باید به آرد اضافه کنید و بعد بریزید داخل موادتون. منتها همونطور که گفتم همه رو یک باره اضافه نکنید چون میزان آبخوری آردها با هم متفاوته و ممکنه که برای شما آرد کمتر و یا حتی آرد بیشتر از رسیپی استفاده بشه. کم کم اضافه میکنیم تا زمانی که خمیرمون یواش یواش خودش رو جمع کنه. من مابقی کار رو با دست انجام میدم و خمیرم رو جمع میکنم. نیازی به ورز دادن نداره دوستان، فقط خمیر رو باید با سر انگشت جمع کنید. خمیر من هنوز چسبنده است، به همین دلیل یه مقدار دیگه آرد بهش اضافه میکنم. بعد از اینکه 3-4 قاشق غذاخوری آرد اضافه کردم، یه همچین خمیر لطیفی که به ظرف نمیچسبه، به دست تمیز نمیچسبه به دست میاد. نیازی به استراحت نداره. فوق‌العاده این شیرینی خرمایی راحته، فوق‌العاده شیک و ظاهر مجلسی و زیبایی داره که همونطور که گفتم برای انواع مراسم ها میتونید ازش استفاده کنید. خمیر رو به ضخامت نیم سانت باز میکنید. اطراف خمیر رو یه مقدار باید با کاتر ببرید تا یه مستطیل یک دستی رو داشته باشید. اضافه های خمیر رو هم میتونید مجدد ازش استفاده کنید. فر رو من از قبل با دمای 180 درجه خوب گرم کردم. نصف پیمانه خرما که خرما رو من خرد کردم و نصف پیمانه گردوی خرد شده رو هم با همدیگه مخلوط میکنم به همراه یک قاشق چای خوری دارچین، کمی جوز هندی که رنده کردم داخلش. عطر بی‌نظیری میگیره. اگر دوست داشتید میتونید از کمی پودر نارگیل هم استفاده کنید. این دیگه بستگی به ذائقه و سلیقه شما داره. مواد رو میریزم وسط خمیرم همونطور که میبینید و بعد با پشت قاشق یه مقدار روی مواد رو صاف میکنم که شیرینی من بعد از پخت تر و تمیزتر در بیاد. لبه های خمیر رو از دو طرف روی مواد میانیمون میخوابونیم. سعی کنید که این کار رو با دقت انجام بدید و یه مستطیل مرتبی داشته باشید. لبه ها رو روی همدیگه کاملا فیکس کنید. خوب به همدیگه بچسبونید. ولی خیلی زیاد خمیرتون رو فشار ندید. فقط اون درز وسط رو کامل با دستتون و با انگشتتون صافش کنید و کامل ببندینش که موقع پخت باز نشه. داخل سینی فر رو کاغذ روغنی پهن میکنم. نیازی به چرب شدن نداره. خمیر رو داخل سینی فر میذارم و میذارم داخل فر به مدت 30 دقیقه تا کامل پخته بشه. خود شیرینی و خود خمیر کامل رنگ میگیره. نیازی به گریل بالا نداره، ولی اگر دیدید که بعد از 30 دقیقه زیر
شیرینیتون رنگ گرفته اما روش هنوز طلایی نشده، میتونید دقیقای آخر یه مقدار گریل بالو رو هم روشن کنید و بعد از 30 دقیقه از داخل فر خارج کنید. با عسل رقیق شده روی اون رو رومال کنید و بعد با پودر نارگیل و کمی پودر پسته تزیین کنید. این هم از داخل این شیرینی خرمایی فوق‌العاده جذاب ما. پیشنهاد میکنم که حتما امتحانش کنید. عطرش کنار یه استکان چای 2 برابر میشه، جوری که عاشقش میشید. پیشنهاد میکنم دیدن این ویدیو رو هم از دست ندید. تا آموزش بعدی، خدا نگهدار.